یادم میاد سال 1367 بود، یه روز قبل از فروغ همه بچه پانسیون صدا دادن توی سالن بزرگی، گفتن مادر پدراتون میخوان بیان شما رو ببینن. که من خودم خیلی سوالم شده بود چی شده که مادر پدرام واسه هفته میخوان ما رو ببینن. همه بچه هم سوالشون شده بود، همه از هم دیگه سوال میکردیم، چون به طور معمول آخر هفته پنجشنبه جمعه میرفتیم مادر پدرام میدیم و برمیگشتیم دوباره مدرسه، یا اگرم میرفتیم واسه هفته مثلا یه جشنی بود، یه مناسبتی بود، یه چیزی بود میرفتیم مادر پدرام میدیم. ولی این دفعه هیچی نشده بود که همه با هم دیگه میپرسیم از هم دیگه که چی شده. که بعد از چند لحظه که تو سالن منتظر موندیم، چند تا بچه ها صدا میزدن که برن مادر پدراشون ببینن، که بالاخره نوبت من و برادر دوقلوم بهرام رسید. اون موقع 6 سال داشتیم که صدا میزدن رفتیم توی سالن دیگه، اونجا نشستیم یه چند دقیقه اونجا منتظر موندیم که مادرم وارد از در اومد تو. که هیچ وقت یادم نمیره، لباسش روغنی بود و گریسی، یعنی لباس تمیزی تنش نبود، که معلوم بود از تنظیف سلاح با عجله اومده بود و از آماده‌سازی فروغ اومده بود. که اومد نشست، اومد ما رو بغل کرد، کلی بوسیدمون، بعد اومد نشست، منم نشستم روی پاشو، بعدم نشست روی پای دیگه‌شو. حدود نیم ساعت با هم دیگه حرف زدیم. که مادرم خیلی همیشه یعنی مهربون بود و خیلی زبون زد بود مهربونیش، همیشه هم ازش برام میگفتن که مادرت خیلی مهربون بود، ولی اون روز واقعا با همیشهش فرق داشت، اصلا یه شور و اشتیاق دیگه ای داشتش. توی اون مدت هم که داشتیم با هم دیگه حرف میزدیم، برادرم مستمر از اول تا آخر، اصلا لحظه که مادرم دید شروع کرد به گریه کردن تا آخرین لحظه. که من همش سوال میکنم برای چی بهرام داری، همش تو ذهنم میکنم برای چی بهرام داری گریه میکنه، نمیفهمیدم اون موقع برای چی، برای اینکه که بهرام یه مثلا یه حسی توش اومده باشه که آخرین بار داره مادرم میبینه. همش گریه میکنم، مادرم اشکشو پاک میکنم، میپرسید که چرا گریه میکنی، ولی خب هیچ جوابی نمیداد بهرام. که دیگه نهایتا لحظه خدافظی فرا رسید و ما رو مادرم خیلی محکم فشرد تو بغلش و بوسید و گفت دیگه دارم میرم، خدافظی کرد و رفت. ولی قبل از اینکه بره بعد هم دستش محکم گرفته بود، اصلا نمیذاشت بره، خیلی به زور خلاص ازش جدا شد. که مادرم وقتی دیگه دستش رو ول کرد رفت، دیگه پشتش اصلا نگاه نکرد. که من همیشه سوالم بود، یعنی تا الان هم، یعنی بعد تا بزرگ شدم سوالم بود که چرا مادرم این کار کرد. چون معمولا اینطوری بود موقعی که از خونه میمدیم خواستیم بریم مدرسه، مادرم همیشه تا آخرین لحظه سوار اتوبوس مدرسه که میشدیم تا آخرین لحظه وای میستاد و با ما خدافظی میکرد و دست تکون میداد تا لحظه که دیگه ما رو نبینه، یعنی اتوبوس رد شه و دیگه ما رو نبینه. ولی این دفعه این کار نکرد، همجوری رفت دیگه، اصلا پشتش هم نگاه نکرد. که تا بزرگی همیشه این تو ذهنم بود که چرا مادرم این کار کرد. بعد اون که خودم میذاره بزرگتر شدم فهمیدم که مادرم واقعا این انتخاب جانانه کرده بود به خاطر آرمان وارایش، دیگه همه چیز واقعا در این راه میخواست بده. که رفت واقعا جانانه جنگید و تمام عیار میخواست تو فروغ واقعا همه چیزشو بده. که بعد هم از دوستاش، یعنی هم رزمش تو صحنه، شنیدم که واقعا حماسه آفریده تو فروغ، واقعا جنگنده بود و با تمام وجودش جنگیده.